سلام. به چینل گلوبال امپراتور خوش آمدید. در این ویدیو، یک مقایسه کامل بین دو کشور مهم جنوب آسیا، یعنی هند و پاکستان خواهیم داشت. از قدرت نظامی گرفته تا اقتصاد، جمعیت و نفوذ جهانی. با ما همراه باشید. هند، با بیش از 1.14 میلیارد نفر، دومین کشور پرجمعیت دنیاست. پاکستان جمعیتی در حدود 240 میلیون نفر دارد. از نظر جمعیت، هند تقریباً 6 برابر پاکستان است. تولید ناخالص داخلی هند حدود 3.7 تریلیون دلار است. پاکستان حدود 340 میلیارد دلار تولید ناخالص دارد. یعنی اقتصاد هند بیش از 10 برابر قوی‌تر از پاکستان است. هند دارای ارتشی با بیش از 1.14 میلیون نیروی فعال است. پاکستان حدود 650,000 نیروی فعال دارد. هر دو کشور دارای سلاح هسته‌ای هستند. بودجه نظامی هند در سال 2024 بیش از 80 میلیارد دلار بود، در حالی که پاکستان فقط حدود 11 میلیارد دلار هزینه کرد. هند برنامه فضایی پیشرفته دارد. در سال 2023 فضاپیمای چندریان-3 به ماه فرود آمد. پاکستان هنوز در بخش فضا خیلی عقب‌تر است. هند روابط اقتصادی و سیاسی گسترده با غرب، روسیه و کشورهای آسیایی دارد. پاکستان بیشتر به چین و برخی کشورهای اسلامی متکی است. هند و پاکستان هر دو کشورهای مهمی هستند، اما از نظر نظامی، اقتصادی و علمی، هند قدرت برتر منطقه است. اگر از این مقایسه لذت بردید، لطفاً ویدیو را لایک کرده و کانال گلوبال امپراتور را سابسکرایب کنید.